سلام به دوستان و همراهان عزیز موجی شو. محمد رضا شاه پهلوی در خلال ازدواج‌های خود دارای 3 دختر به نام‌های شهناز، فرهناز و لیلا شد. شهناز از ازدواج اول او و فرهناز و لیلا از ازدواج سوم او بودند. آنها به دلیل سن و سال پایین و حضور عمه‌های قدرتمند چندان مجالی برای عرض اندام در دربار نیافتند. و ما در این ویدیو نگاهی داریم به سرنوشت دختران محمد رضا شاه. پس حتما تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. اما لطفاً قبل از هر چیز از این قسمت در زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید و برای اطلاع از آخرین ویدیوهای ما زنگوله کنارش رو بزنید. شهناز پهلوی. شهناز پهلوی متولد 5 آبان 1319 که تا پیش از انقلاب 57 با عنوان سلطنتی والا حضرت شاه دخت شهناز پهلوی خطاب می شد. نخستین فرزند محمد رضا پهلوی و همسر اول او فوزیه شاهزاده مصر است. پدر بزرگ پدری او رضا شاه بنیانگذار شاهنشاهی پهلوی و پدر بزرگ مادری او ملک فؤاد اول پادشاه مصر است. همچنین دایی وی ملک فاروق آخرین پادشاه مصر بود. شهناز پهلوی خواهر ناتنی رضا پهلوی، فرهناز پهلوی و علی رضا پهلوی و لیلا پهلوی است. شهناز پهلوی در سال 1336 با اردشیر زاهدی فرزند سپهبد فضل الله زاهدی ازدواج کرد. حاصل این ازدواج دختری به نام مهناز زاهدی است. این ازدواج پس از 7 سال به جدایی انجامید. در اسناد ساواک دلیل این جدایی عیاشی اردشیر زاهدی دانسته شده است. شهناز پهلوی در سال 1349 با خسرو جهانبانی نقاش و هنرمند، فرزند امان الله جهانبانی و برادر نادر جهانبانی ازدواج کرد. حاصل این ازدواج هم پسری به نام کیخسرو و دختری به نام فوزیه است. این ازدواج تا زمان درگذشت خسرو جهانبانی در سال 1393 پایدار بود. ازدواج شهناز پهلوی و خسرو جهانبانی در آغاز با مخالفت محمد رضا شاه روبرو شد. اما سرانجام مخالفت او کاری از پیش نبرد. او پس از انقلاب 57 به خارج از ایران مهاجرت کرد و در سوئیس زندگی می کند. در آذر 1392 مصادف با دسامبر 2013 دولت مصر به شهناز پهلوی تابعیت مصری داد. او البته تابعیت سوئیسی نیز دارد. پس از ازدواج محمد رضا پهلوی با فوزیه، میدان نوینی که به تازگی در تهران ساخته شده بود، میدان فوزیه نام گرفت. اما پس از جدایی وی از محمد رضا پهلوی، این میدان به نام دخترشان شهناز نامگذاری شد. این میدان پس از انقلاب 57 و در حال حاضر میدان امام حسین نام گرفته است. همچنین یکی از پرآوازه‌ترین خیابان‌ها در تبریز خیابان شهناز نام داشت که پس از بر سر کار آمدن نظام جمهوری اسلامی ایران شریعتی نام گرفت. خیابان شهناز پیشین و شریعت کنونی در تبریز جایگاه ساختمان‌های کهن و یادگاری‌های تاریخی فراوانی است و همکنون نیز برخی از مردم تبریز از این خیابان با نام خیابان شهناز یاد می‌کنند. فرهناز پهلوی. فرهناز پهلوی روز سه‌شنبه 21 اسفندماه 1341 در کاخ سعدآباد تهران زاده شد. ایشان که تا پیش از انقلاب 57 با عنوان سلطنتی والا حضرت شاه دخت فرهناز پهلوی از او نام برده می شد، دختر محمد رضا پهلوی و فرح دیبا است. فرهناز پهلوی از سال 1349 تا 1357 از دانش آموزان دبستان و مدرسه راهنمایی تحصیلی ویژه نیاوران در تهران بود. اما پس از رخ دادن انقلاب 57 درس خواندن او نیمه کاره ماند و ناچار شد که در آذر 1357 به آمریکا و پیش برادرش رضا پهلوی برود. وی در آمریکا در آموزشگاه شبانه روزی ایتل واکر برای خواندن درس‌های دبیرستانی نام نویسی کرد. وی پس از آن که چندی در ایتل واکر درس خواند، برای گرفتاری‌هایی که خانواده پهلوی بدان دچار شد، درس خواندن را در آمریکا نیمه کاره رها کرد و در بهار سال 59 به مصر رفت.
وی در مصر در کالج آمریکایی قاهره نامنویسی کرد و در سالهای 1359 و 1360 در آنجا درس خواند. فرهناز پهلوی در هنگام درگذشت پدرش محمد رضا پهلوی که برای دچار شدن به بیماری سرطان و نافرجام ماندن درمانهای گوناگون رخ داد، در کنار تخت او در بیمارستانی در قاهره بود و در تشییع جنازه پدرش نیز شرکت کرد. فرهناز پهلوی پس از چندی دوباره از مصر به ایالات متحده آمریکا بازگشت و در کالج بنینگتون پذیرفته شد. فرح دیبا مادر فرهناز پهلوی میگوید که درس خواندن فرهناز پهلوی در زمانی که در این کالج دانشجو بود بدون دردسر و آزار نبوده است. وی سپس به دانشگاه کلمبیا در نیویورک رفته و پس از دریافت پذیرش از دانشجویان آن دانشگاه شد. هنگامی که فرهناز از دانشجویان دانشگاه کلمبیا بود، در آپارتمان اجاره‌ای کوچکی در نیویورک زندگی می‌کرد. وی در سال 1369 از این دانشگاه در رشته روانشناسی کودکان فارغ‌التحصیل شد. فرهناز پهلوی، خواهر تنی رضا پهلوی، علیرضا پهلوی و لیلا پهلوی و خواهر ناتنی شهناز پهلوی است. فرهناز پهلوی هم‌اکنون در نیویورک زندگی می‌کند. روزنامه لس آنجلس تایمز در شماره 10 ماه مارس سال 2004 نوشته فرح پهلوی میگوید که دختر بزرگش فرهناز چندی کوشید تا در سازمانهای جهانی کمک به کودکان مانند یونیسف کار کند، اما برای نامش متاسفانه پذیرفته نشد. لیلا پهلوی. لیلا پهلوی متولد 7 فروردین 1349 است و تا پیش از انقلاب ایران با عنوان سلطنتی والا حضرت شاه دخت لیلا خطاب می شد و وی کوچکترین فرزند محمد رضا پهلوی و فرح پهلوی بود. وی در تهران متولد شد و کوچکترین خواهر رضا پهلوی، علی رضا پهلوی و فرهناز پهلوی و خواهر ناتنی شهناز پهلوی بود. او چند ماه پیش از پیروزی انقلاب 57 ایران و در 9 سالگی به همراه پدر و خانوادهش ایران را ترک نمود. لیلا پهلوی پس از پایان تحصیلات دوران ابتدایی، تحصیلات عالی خود را در آمریکا و در دانشگاه براون در رشته ادبیات تطبیقی با گرایش زبان آلمانی و فلسفه اسکاندیناویایی به پایان رساند. او زبانهای فارسی، انگلیسی، فرانسوی و آلمانی را روان سخن می‌گفت. وی به رباعیات عمر خیام علاقه داشت و حتی به ترجمه شعرهای مولوی به زبانهای انگلیسی و فرانسوی می‌پرداخت. لیلا پهلوی دلبسته فرهنگ ایران از شعر و ادبیات و هنر ایران بود و برخی آثار هنری ایرانی را گردآوری می‌کرد. او همچنین از پشتیبانان مالی دانشگاه ایرانیکا بود. یک سال پیش از مرگش در گفتگویی با یک مجله اسپانیایی درباره دلبستگیش به ایران و فرهنگ ایرانی گفته بود: من تقریبا همه زندگیم رو در خارج سپری کردم، اما همچنان ایرانی موندم. گویی هیچگاه از کشورم دور نبودم. لیلا هنگامی که نزدیک به 10 سال داشت ایران را ترک کرد. در مصر شاهد مرگ پدرش و رخدادهایی بود که برای خانوادهش در سالهای آغازین انقلاب ایران پیش آمد. خاطرات تلخ از رویدادهای ناگوار زندگیش وی را به بیماری افسردگی دچار کرد. وی در 20 خرداد در سال 1380 و در 31 سالگی در اتاقش در هتل لئونارد در مرکز لندن با خوردن داروی خواب‌آور اقدام به خودکشی کرد و به زندگیش پایان داد. در 17 ژوئن 2001 لیلا پهلوی در کنار آرامگاه مادر بزرگش فریده قطبی در گورستان پاسی در شهر پاریس به خاک سپرده شد. در مراسم خاک سپاری وی بسیاری از اعضای خاندان پهلوی و شماری از ایرانیان برون مرز شرکت داشتند. تئاتری نیز پیرامون زندگی و مرگ او با نام آوای آواره، کاری از گروه تئاتر یگانه و نوشته ندا ثابتی در سال 1387 در ایران اجرا شد که نقدی از دوران پادشاهی پهلوی بود. دوستان عزیز، مرسی از اینکه تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. اگر خوشتون اومد لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید.